نه گفتم خوشحالیان یک نه از 100%. نگاه کن صدا فرم میکنه این مالا ثبوت ها بخوان چادر عبا ماندو شاد گازی آمد چه قضا بود فکری کرد تو گازی آمد گاز بفرمایید شلوار پیراهن شو چهار نکن
خوش آمدید. بفرمایید دخترانه اینجا از اون فرق چند مایدن خواهی مغازدارش یه مال خوشوار قانون مردونه باید چگونه از سرهای زدیم و بفرمایید شغل اصلی منچستر از جمع شده است و خیلی خوشی ندید کت شلوار، کت تک، پالتو، شلوار تک باعث افتخار جناب بفرمایید تولیدش کسی بفرمایید بهدار تشریف فرماشید منفی 2 خوشی ندید
دستگیر داریم بفرمایید برسید برای دانه ما لازمه بفرمایید قربان تولیدیش بعد از چند خوشی من